سلام به شما دوستای خوبم، امیدوارم هر کجا که هستید حالتون خوب باشه. ما امروز اومدیم خیابون سیمتری نیرو هوایی که تو شرق تهران هستش و میخوایم با هم دیگه تو این خیابون قدم بزنیم و به شما نشونش بدیم. پس تا آخر این ویدیو حتما همراه ما باشید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد ممنون میشم که ما رو لایک کنید و اگر هنوز عضو کانال ما نشدید خیلی ممنون میشم که ما رو سابسکرایب کنید. با ما همراه باشید.
آه نه